سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مشکل خلط پشت بینی که معمولاً ناشی از عوامل مختلفی میباشه مطالبی رو با شما در میون خواهیم گذاشت. خلط پشت بینی که معمولاً ناشی از سینوزیت و آلرژی هست که به وجود میاد، احساس ناخوشایندی رو در شخص به وجود میاره که در داخل بینی، گلو و راه‌های تنفسی، معده و روده و غده‌های داخلی مشکلاتی رو به وجود میارن. بدن به طور روزانه حدود 1 تا 2 لیتر خلط یا موکوس تولید میکنه. موکوس همون خلط هست که ماده غلیظ و مرطوبی است که قسمت‌های بدن رو مرطوب نگه میداره و مهاجم‌های خارجی مانند باکتری‌ها و ویروس‌ها رو گیر میندازه و از بین میبره. پس اینکه این عوامل میکروبی بتونن وارد بدن بشن و باعث بیماری گردند. در حالت عادی ممکنه متوجه این ترشحات بینی نشیم، زیرا با بزاق دهان مخلوط شده و بدون اینکه مشکلی رو ایجاد بکنن به ته گلو میریزند و به تدریج در طی روز بلعیده میشن. اما وقتی بدن بیش از حد معمول خلط تولید میکنه و یا خلط گلو غلیظ‌تر از حالت عادی است، اون موقع متوجه خواهیم شد. ترشحات اضافی بینی به شکل آبریزش بینی بیرون میان و وقتی ترشحات و خلط بینی از پشت به گلو میریزند، خلط پشت بینی یا خلط گلو نامیده میشن. اساساً این عمل برای جلوگیری از رسیدن مواد مضر به ریه ها عمل میکنه. با این حال گاهی اوقات بدن میتونه مخاط بیش از حد تولید کنه که باعث ناراحتی زیادی میشه و شخص رو دچار سلفه‌های مداوم میکنه و همینطور به طور مداوم سعی در صاف کردن گلوی خود داره. در این ویدیو ما در مورد هر یک از دلایل خلط و خلط ثابت در گلو صحبت میکنیم و امیدوارم به شما کمک کنیم تا از این احساس آزاردهنده خلاص شوید. لطفاً تا آخر این ویدیو با ما باشید. شایع‌ترین علت رفلاکس حنجره‌ای است. این زمانی اتفاق میفته که اسید معده به جای پایین آمدن به سمت بالا حرکت میکنه و در گلو جمع میشه. محتویات میتونن اسیدی یا غیر اسیدی باشن که این احساس آزاردهنده رو ایجاد میکنن و سبب میشه مدام گلوی خود رو صاف کنیم. یکی دیگر از علل شایع تخلیه پس از بینیه که در پشت گلو جمع میشه. علت این امر میتونه ناشی از آلرژی یا سینوس باشه. نوع درمان به عامل اون بستگی داره. آلرژی غذایی یکی دیگر از دلایل این احساس مخاط در گلوست. این احساس آزاردهنده ناشی از غذایی است که بدن به اون حساسیت داره. علل رایج شامل محصولات لبنی، گلوتن، گندم و حتی تخم مرغ میباشه. برای رفع این مشکل شخص میتونه جایگزین‌های مناسبی رو برای محصولات لبنی مانند استفاده از شیر بادام، شیر جو و شیر برنج استفاده بکنه. همینطور میتونه از محصولات غیر گلوتن استفاده کرده تا این مشکل رو برطرف بکنه. همینطور بعضی از بیماران به غذاهای مخصوصی حساسیت دارن که باید با آزمایش‌های لازم در مورد این مواد غذایی اونها رو شناسایی و از مصرف اون خودداری کنند. همینطور احساس نیاز به پاکسازی مداوم گلو نیز یک عارضه جانبیه که از یک ویروس یا عفونتی مانند سرماخوردگی ناشی میشه که موجب تجمع محتویات در گلو میشه و احساس ناراحتی رو ایجاد میکنه و در نهایت میتوان ناشی از برخی بیماری‌های تنفسی باشه، مانند بیماری‌هایی مثل آسم، برونشیت مزمن، ذات‌الریه که باعث احساس خلط ثابت در گلو میشه. برخی از شایع‌ترین علل رو توضیح دادیم، اما اجازه دهید در مورد برخی از درمان‌های طبیعی که برای از بین بردن خلط سینه میتوان استفاده کرد مطالبی رو توضیح دهیم. اول از همه باید توجه کنید که شما باید داروهای مناسب رو مصرف بکنید. مؤثرترین راه برای خلاص شدن از شر خلط مصرف داروهایی است که مستقیما توسط پزشک تجویز میشه. این امر به ویژه برای کسانی که شرایط تنفسی زمینه‌ای دارند بسیار مهمه. اما اگه به دنبال راههای دیگری هستید، برخی از داروهای بدون نسخه نیز ممکنه مفید باشه. داروهایی مانند خلط آورها میتونن به عنوان شل کردن مخاط و بلغم عمل بکنن و سرفه کردن یا دمیدن از طریق بینی رو آسان‌تر میکنه. همچنین برخی از انواع خاصی از ضد احتقانها ممکنه تسکین کوتاه مدتی داشته باشه، اما معمولا برای استفاده بلند مدت توصیه نمیشه و گاهی اوقات حتی میتونه خلاص شدن از شر مخاط رو دشوارتر کنه.
راه دیگه اینه که مطمئن شوید مایات زیادی می نوشید که احتمالاً والدینتان به شما گفتن که هر بار که مریض شدید یا سرما میخورید مقدار زیادی آب بنوشید. در واقع این گفته ممکنه کلیشه‌ای به نظر برسه، اما 100% از نظر علمی درسته، زیرا آب به بهبود عملکرد تقریبا تمام سیستم‌های اصلی بدن کمک میکنه. ناگفته نمونه که هیدرات ماندن به رقیق شدن مخاط و خلط نیز کمک میکنه. کم آبی باعث غلیظ شدن ترشحات میشه و حذف اونها رو از بدن دشوارتر میکنه. سعی کنید بیشتر از 1 لیتر روزانه آب بنوشید. طریق دیگه استفاده از آب نمک گرمه که میتونید اونو قرقره کنید. این یک عمل خانگیه که احساس خوبی داره و میتونه به خلاص شدن از شر مخاط پشت گلو هم کمک کنه. یک دیگر از روش‌های ساده گرفتن حمام یا دوش آب گرمه. در این حالت فایده اصلی حمام یا دوش آب گرم استنشاق بخار تولید شده توسط آب گرمه. بخار به عنوان یک راه طبیعی برای کمک به شستن و خلاص شدن از شر مخاط عمل میکنه. که باید انجام دهید اینه که با آرامی بخار رو وارد مجاری هوایی و ریه‌های خود کرده و بعد خارج کنید. رطوبت بخار باعث شل شدن مخاط و خلط میشه تا از این طریق بتوان از بدن اون رو دفع کرد و همچنین به کاهش فشار سینوسی، احتقان قصه سینه و سایر علائم آزاردهنده کمک شایانی میکنه. اگه مقادیر بیش از حد مخاط و خلط در گلو جمع بشه، باید سعی کنید کمتر از داروهای معمولی خود یا داروهای ضد آلرژی استفاده کنید تا علائم رو کاهش بدید، زیرا در این صورت این امر میتونه منجر به افزایش ترشحات بیشتر بشه. مورد دیگه آلودگی هوا، مواد شیمیایی و حتی عطرهای خاصی میتونه باشه که بدن رو به تولید مقادیر بیش از حد مخاط تحریک میکنه. بنابراین اگه متوجه شدید که هر یک از اینها علائم شما رو بدتر میکنه، سعی کنید در صورت امکان از اونها استفاده نکنید. مورد بعدی دود سیگاره که حاوی بیش از 7000 ماده شیمیایی سمیه که برخی از اونها بدن رو به ایجاد مخاط به عنوان راهی برای مبارزه با مواد خارجی تحریک میکنن. اگه در اطراف افراد دیگری هستید که سیگار میکشن، باید خودتون رو از دود سیگار محافظت کنید. مورد بعدی استفاده از اسپری بینی سالین هست که محتوی محلول نمکی میباشه و یا به صورت آب نمک کشیدن به داخل بینی برای شستن و خارج کردن خلط اضافی، باکتری ها، مواد آلرژن، حساسیت‌زا و سایر مواد محرک کننده از سینوس ها بسیار مفید و درمانی طبیعی میباشه. مورد بعدی استفاده از دستگاه بخوره که برای افزایش رطوبت هوای اتاق مورد استفاده قرار میگیره. همینطور موقع خوابیدن با گذاشتن چند بالش سرتون رو بالاتر بیاورید تا خلط در ته گلو جمع نشود. همینطور اگه آلرژی دارید برای کاهش آن به توصیه‌های زیر میتونید عمل کنید. روی تشک و بالش خود از کش ضد غبار استفاده کنید. روبالشی، ملحفه تشک و سایر ملافه های رخت خواب خودتون رو هر چند مدت یک بار با آب داغ بشویید. از فیلتر هوا و تصفیه کننده هوا در خانه استفاده کنید. هر چند روز یک بار خانه خودتون رو گردگیری کنید و جارو برقی بکشید. اگه خلط بینی شما بوی چرک میده و دچار تب شدید و به سختی تنفس میکنید و این مدت اگه بیش از 10 روز طول بکشه، باید به پزشک مراجعه کنید، زیرا ممکنه دچار عفونت باکتریایی شده باشید. همینطور اگه خلط مخلوطی از خون باشه، فوراً باید به پزشک مراجعه کنید. در آخر باید گفت که اگه با مصرف داروها خلط برطرف نشد، بایستی که به پزشک متخصص گوش و حلق و بینی مراجعه کنید تا CT اسکن، عکس برداری با اشعه ایکس و سایر آزمایشات لازم برای شما تجویز بشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید، اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات و کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گوشواره زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای جدید ما رو دریافت کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.